150 کیلومتر آن طرفتر از پایتخت هند به شهری رسیدیم به نام امروهه. حدود 10 سال است که هندوها و سنیهای شهر در دهه اول محرم برای شیعیان سنگ تمام می‌گذارند. امروهه شهری آرام است و همه مردم دوست هم هستند. هر کس به مذهب دیگران احترام می‌گذارد. در 9 ماه محرم همه گل‌های مغازه‌ام را روی سر عزاداران می‌ریزم. در هنگام عبور دسته‌های عزا گل سرخ بر سرشان می‌ریزند و زیر پایشان فرشی از گل پهن می‌کنند. ما هندوها به احترام امام حسین علیه السلام با گل سرخ از عزاداران استقبال می‌کنیم و همراه همیشگی شیعیان در ایام محرم هستیم. 1/3 از جمعیت این شهر 100,000 نفری را شیعیان و مابقی هندوها و اهل تسنن تشکیل می‌دهند. در 10 روز اول محرم که شیعیان مراسم عزای امام حسین علیه السلام را برپا می‌کنند، هندوهای این شهر هم مشغول درست کردن پرچم‌هایی از گل سرخ و سفید برای دسته‌های عزا هستند. همیشه هنگام عبور دسته‌های عزاداری من و خانواده‌ام روی سر عاشقان امام حسین علیه السلام گل می‌ریزیم. امام صاحب سے ہمیں محبت محبت امام حسین در دل ما هندوهاست. هر سال وقتی محرم تمام می شود برای رسیدن محرم سال بعد لحظه شماری می کنیم. ما دوستدار امام حسین و شیعیان هستیم. آنها گلها را از در و دیوار شهر آویزان می کنند به احترام محرم. هندوها تو 8 محرم اینقدر گل سرخ روی سر و زیر پای عزاداری امام حسین علیه السلام می‌ریزند که شهر امروهه را پر از عطر گل محمدی می‌کنه. عبدالملکی، خبرگزاری صدا و سیما، امروهه،